حرف بزنیم. آقا اظهار یادتون هست که گفتم یه پسری ازم خواستگاری کرده؟ همون که همکلاسیم بود. آره یادمه. همون پسری که با تو دانشگاه درس میخونه. اسمش چی بود؟ اسکندر بود داره؟ بله آقا همونو میگم. راستش زنگ زدم که بهتون بگم ما داریم نامزد میکنیم. صدامو میشنوی؟ الو آقا حالتون خوبه؟ الو آقا صدامو میشنوی؟ الو امکان نداره. جانان نمیتونی این کارو بکنی. هم اشتباه هم بی‌انصافیه. من اجازه نمیدم. آقا اظهار یهو چه شد آخه؟ الو چی شد یهو؟ شما حالتون خوبه؟ نه راستش یکم حالم رو بران نیست. آقا اگه حالتون خوب نیست حتما باید برین دکتر. اگه به من احتیاج دارین. نه من چیزیم نمیشه. خداحافظ. प्यास ही मिली है, छाँव भी दिखी तो वो भी धूप की जली है। इश्क मन में वो अगन लगाए, तन की ओढ़नी से छुप नहीं पाए। याद में कोई उम्र बिताए, दिन कटे मगर रात न जाए। رحیم چیه؟ چی شده؟ تو گولم زدی. به هم دروغ گفتی. چرا این کارو کردی؟ چی؟ دروغ؟ آخه چه دروغی؟ چی داری میگی؟ جانان و اسکندر دارن ازدواج میکنن، دارن نامزد میکنن و تو الکی دل منو خوش میکردی. جانان و اسکندر ازدواج میکنن؟ نه رحیم، حتما سوء تفاهم شده، ممکن نیست. یادت باشه فریده، اگه این اتفاق بیفته، اگه نامزد کنن، این تویی که باید جواب پس بدی. نه رحیم، باور کن از این ماجرا خبر ندارم. کی بهت گفته؟ من همه چی رو درباره جانان میدونم. باید جلوی این نامزدی رو بگیرم. آخه مگه میشه؟ جانان اصلا حاضر نبود به ازدواج با اسکندر فکر کنه. دروغ نمیگم، باور کن دارم راست میگم. رحیم آروم باش، فردا یه فکری میکنیم. فردا نه، همین الان باید بری پیش جانان. رحیم الان وقت مناسبی نیست که برم. ببین فریده، هر جوری شده باید راضیش کنی که این نامزدی رو به هم بزنه. رحیم سعی کن درک کنی لطفاً، الان وقت مناسبی نیست. اگه همسایه هاشون منو اونجا ببینن، ببین به هم اعتماد کن.
فردا با جانان حرف میزنم و منصرفش میکنم. چه جوری اعتماد کنم؟ تا کی اعتماد کنم؟ تو منو بارها فریب دادی. تو فقط حرف میزنی و کاری نمیکنی. رحیم گوش کن. اگه جانان به حرفم گوش نکنه، از پدر میخوام این خواستگاری رو قبول نکنه. از اینجا برو. تنها بذار. لطفاً. कहीं दूर चल कहीं दूर जाए, खुद को ही ढूंढ लाए, सांस भी साथ छोड़े, इतने करीब